دوستان عزیز، در نام قدوس عیسی مسیح خدمتتون میام. کشیش باقستانی هستم، در خدمت شما هستم با یکی دیگه از دروس بررسی انجیل یوحنا. چنان که این دروس رو تا بالا با گذرانیدید که چگونه این انجیل باعث برکت علی خصوص نوکیشان میشه، به طور خاص همونطور که ما در خدمات مرتب به نوکیشان میگیم ابتدا انجیل یوحنا رو بخون. علت چه بره که یوحنا، مخاطب یوحنا ایمانداران هستن که با اونها صحبت میکنه، که هر کدوم از اناجیل هدف خاصی از نگارش کتابهای خودشون دارن، همونطور که هر نویسندهی کتاب مینویسه هدفی داره. بنابراین اگر از این دروس برکت میگیرید به من اطلاع بدید، و نه فقط همین، بلکه به سایر دوستانتون، کسانی که میدونید مسیحی هستن، احیانا شبانی ندارن، کلیسا ندارن، یا به این دروس احتیاج دارم، بگید به یوتیوب به ای باقستانی برید و این دروس که بیش از 40 خورده درس تا به حال بوده رو باعث برکت شما و دیگران به فیض خداوند بشه. امروز میریم باب 10 آیت 31 تا 39 رو با هم نگاه بکنیم، که عنوانی که خدمت گذاشتم اینه که اعمال عیسی نشان دهنده می باشد که او با خدا برابر است. از این آیات یاد میگیریم، اگرچه در سرتاسر انجیل نوشته شده این موضوع و مفهوم هستش، ولی به طور خاص این 8 آیه که با هم بررسی میکنیم این موضوع رو بیشتر برای ما باز میکنه. یوحنا میگوید آنگاه بار دیگر یهودیان سنگ برداشتن تا عیسی را سنگسار کنند. عیسی به ایشان گفت کارهای نیک بسیار از جانب پدر خود به شما نمایاندم، به سبب کدامین یک از آنها میخواهید سنگسارم کنید؟ پاسخ دادن به سبب کار نیک سنگسارت نمیکنیم، بلکه از آن رو که کف میگویی، زیرا انسانی و خود را خدا میخوانی. عیسی به آنها پاسخ داد مگر در تورات شما نیامده است که من گفتم شما خدایانید؟ اگر آنان که کلامت خدا به ایشان رسید خدایان خوانده شدند، و هیچ بخش، در پرانتز نوشته شده، هیچ بخش از کتب مقدس از اعتبار ساقط نمیشود، چگونه میتوانید به کسی که پدر وقف کرده و به جهان فرستاده است بگویید کف بگویید؟ تنها از آن رو که گفتم پسر خدا هستم. اگر کارهای پدرم را به جا نمی آوردم کلام را باور نکنید، اما اگر به جا می آورم، حتی اگر کلام را باور نمی کنید، دست کم به آن کارها ایمان آورید تا بدانید و باور داشته باشید که پدر در من است و من در پدر هستم. آنگاه دیگر بار خواستن گرفتارش کنند، اما از دست ایشان بدر شد. ما گاهن در اناجیل مختلف میبینیم که وقتی که مقرضین میخوان عیسی را در واقع اذیت کنن، آزار برسونن، حتی بکشن، عیسی ناگهان ناپدید میشه. خب حتما شاگردانی مثل یوحنا اونجا حضور داشتن و این رو خوب مشاهده کردن که چه اتفاق افتاده، و همه اینا باعث تشویقشون میشد که عیسی حقیقتاً خدا هستش و باید به او اعتماد داشته باشن. آیت جالبی هستن، آیتی که میبینیم که یک مقدار به قول انگلیسی زبانها هارشتر شده، یعنی مقرضین بیشتر میخوان با عیسی درگیر بشن، کم کم احساس خطر میکنن، احساس میکنن که بعد یه فکری بکنن یه معضلی به وجود اومده. همونطور که شاید در بعضی کشورها همانند ایران مذهبیون احساس میکنن که در خطر هستن، چون مفاهیم و تعالیم عیسی مسیح اگر به اون ایمان نمیارید میتونه باعث در واقع وحشت شما بشه. اگر با تواضع میشیم و رو میپذیریم، فروتن میشیم، طبیعتا از آن برکت میگیریم و زندگی رو متحول میشه، چرا که بسیاری از شما و ماها که در واقع به مسیح ایمان آورده این شهادت داریم که عیسی مسیح تعالیمش حیات بخشه و جان را بر میگرد. ولی وقتی کسی نمیخواد توبه کنه احساس خطر میکنه، کلام داره میگه من گناهکارم ولی من نمیخوام که دیگران بدونن من گناهکار هستم، دیگران منو محکوم نکنن. بنابراین اینجا هم مذهبیون میخوان این کار را انجام بدن. عمل سنگسار کردن عملیست که ما میبینیم در عهد عتیق هم وجود داشت. مثلا اگه کسی نبوت غلط میکرد، کلام خدا میگه او باید سنگسار بشه، پس چیز عجیب غریبی نبود. علتش هم اینه که اون شخص طبیعتا داره ضد خدا رفتار میکنه و کفگویی است. در نظر داشته باشیم که در عهد عتیق علی‌الخصوص ما در شریعت هستیم، نه در عهد جدید و در فیض،
پس احساس نکنیم که چرا عهد عتیق و عهد جدید با هم زد و نقیض هستن. راجع به دو تا عهد و پیمان داریم صحبت میکنیم، راجع به دو تا حکومت صحبت میکنیم. اگرچه در عهد عتیق هم ما میبینیم فیض خدا دیده میشه، ولی در عهد جدید ما شاهدیم که چگونه فیض خدا به وسعت، به دولتمندی شامل حال همه ما میشه. بنابراین رهبران یهودی به خاطر این ادعای عیسی گفته بود خداوند قصد سنگسار عیسی رو میکنن و میخوان که او را بکشن، مجازات بکنن. عیسی تا آن لحظه تنها اعمال خوب انجام داده و هیچ کدام از آنها به ضد خدا و کلام مقدس او نبود. او مرده رو زنده میکنه، میبینیم در باب 11 که چند آیه دیگه با هم بررسیش میکنیم، چند جلسه دیگه ما میبینیم که عیسی مسیح آب رو به شراب تبدیل میکنه. در اراجل دیگه معجزات دیگه میبینیم که اونها ثبت کردن. پس عیسی مضر نبود از نظر اجتماعی که بخوایم مثل یک فرد سیاسی یا یک ضد دولت، ضد رژیم بخوایم با او روبرو بشیم. او کارهای خوب کرده بود و عیسی میگه به خاطر کدوم کارهای بد من شما میخواید منو سنگسار بکنید؟ به اونها میگن، اونها بهش میگن که به خاطر کارهای نیک تو نیست، چون نمیتونن کتمان کنن که عیسی چگونه معجزات داره انجام میده. نمیتونن، مردم پی برده بودن که به عبارتی او کارهایی میکنه که فقط خدا قادر انجام بده و او فوق بشری داره عمل میکنه. پس نمیتونستن به خاطر این موضوع انگی بر عیسی بزنن. و من میخوام اینجا بگم که هر فرهنگی که مسیح و تعالیم زیبای او توسط کلیسای واقعی او در واقع ریشه دوونده و عمل کرده، به عبارتی در جامعه تاثیرگذار بوده، در جامعه مؤثر بوده، چیزی نبوده که بخواد در واقع واقعیتی رو به خطر بنازه، مگر افراد مذهبی و گناهکاری که نمیخوان توبه کنن. که ما اغلب ببینیم آدم های گناهکار میخوان توبه کنن، ولی کسایی که جبهه میگیرن و شاید نمیخوان احیانا متواضع بشن، اکثر اونها مذهبیون هستن، کسانی که مغرورن، کسایی که خودشون از دیگران برتر میدونن، احساس میکنن ما برای خدا خیلی مخصوص هستیم، خیلی متفاوت هستیم. بنابراین عیسی به نقل از مزمور 82 آیه 6 به رهبران یهودی خاطر نشان میکنه که مقام یک رهبر یا داور، اگه بخوایم طبق کتاب داوران بهش نگاه بکنیم، بسیار مهم و دارای مسئولیت مهمیه. عیسی با اشاره به این آیه بیان میکنه هویتی که او داره، چنین اعمال عظیمی رو داره انجام میده، بسیار والاتر از یک انسان معمولی است. اون مسح و تقدس خدا رو داره. اون میتونست ادعا بکنه من جانب خدا هستم، یا یعنی که خود خدا هستم، چون اعمال او گواه میده. کسایی که با ما دروس نوکیشا رو گذرونید ببینید که در درس عیسی شناسی که تقریبا میشه میگوش مقدمه برای شناخت عیسی هستش، ما چطور راجع به این موضوع صحبت میکنیم که به دلایل مختلفی در اراجیل، در عهد جدید، حتی در عهد عتیق ما میتونیم باور کنیم این آموزه رو که عیسی خود خدا هستش. او شخصیت پایین تر از خدا نیست، او در مقام تثلیث و پدر و روح القدس یکی هستش و اعمال او نشون میده. ما هرچی جلوتر میریم میبینیم که مسیح تا به شاگردانش میگه اگه به من ایمان نمیارید اقلا به اعمالم ایمان بیارید. اینجا هم اشاره میکنه. پس او مسح و تقدس متفاوتی داشت. شاید این عبارت بیاد ما بیاد که خدا به موسی گفت، به قوم بگو کسی مثل تو خواهد آمد. از این جهت عیسی شبیه موسی است که کارهای خارق‌العاده میکنه و الا بالاتر از موسی هستش. در کتاب عبرانیان اینو میبینیم که عیسی بالاتر هستش. در دوم تواریخ باب 19 آیه 6 میبینیم خدا به داوران میگه مواظب باشید که چیکار میکنید، زیرا شما از جانب انسان قضاوت نمیکنید، بلکه از جانب خدا، از جانب خداوند. او در داوری های شما به شما با شما خواهد بود. پس مقام یک داور یا کسی که خداوند قرار داده در رأس خدمتی که در اون بره از زمان هست، برای خدا خیلی با ارزشه. عیسی اذعان میکنه که کتاب مقدس هرگز ممکن نیست که ساقط بشن. هرگز، هرگز. چین کمونیست نتونست. قدرت کمونیست با 70 سال شکنجه و در واقع نهیب زدن به کلیسا و مسیحیت نتونستن
جلوی مسیح رو بگیره و کلام او را، کلام زنده خدا که امروز به زبانهای بسیاری نگاشته ترجمه شده، بخصوصا به زبان فارسی که ما ایرانی ها بهش تسلط داریم، حتی به آذری هست، من میبینم به گیلکی در آمده، به کردی در آمده و لهجه های مختلف، میبینیم که کلامی است که هرگز ساقط نمیشه. علتش چیه؟ ما در دروس قبلی به شما گفتیم علتش اینه که خدا پشتوانه او هستش. شما نمیتونید خدا را از بین ببرید. همه قدرت ها میاره میرن، ولی خدا همچنان باقی است، خدا همچنان برقراره، خدا تا ابد الاباد حضور داره و زنده است و خواهد بود. اسم اون هستم هستش. پس کلام خدا ساقط نمیشه، خدشه بهش وارد نمیشه. بسیاری هستن در طول تاریخ بودن، امروز هم هستن، پولس نبوت میکنه که میان و میخوان با کلام خدا بازی کنن، احیانا تلاش کنن تعلیم کتاب مقدس رو به نوع دیگه به خورد جامعه بدن، ولی خدا پشتوانه کلام زنده خودش هست، خدا خودش از کلامش دفاع میکنه. پس عیسی اینجا مهر میزنه، تأیید میکنه، قبل از که 66 کتاب در دسترس ما به عنوان کتاب مقدس قرار بگیره، قبل از که عهد جدید باشه، میگه کلام خدا هرگز ساقط نمیشه، زمان قادر به از بین بردن آن نیستش، نوع تحتیل شیطان قادر به از بین بردن کلام خدا نیستن. در نهایت خدا پیروزه. اگر شما داستان انتهای شرارت و شیطان رو در کلام خدا خوانده باشید، میبینید که در بازگشت ثانوی مسیح، وقتی عیسی مسیح میاد و بر دجال و بر ضد مسیح و ضد نبی کاذب پیروز میشه، در نهایت قدم بعدی اینه که او شیطان رو به چاه آتش میندازه، به چاه میندازه برای تا ابدالآباد، و انتهای داستان مشخصه. حالا چرا شریر نمیخواد توبه کنه و نمیتونه توبه کنه؟ چون دلش سنگه و هیچ راه دیگه وجود نداره، ولی نمیتونه کلام را از بین ببره. او میتونه مردم رو فریب بده توسط این مناسبت های اشتباه، اعیادی که در دنیا هست، در کشور ما به طرق مختلف هست، در کشور هندوستان هست، در همین آمریکا هستش، مثل جشنایی مثل هالووین و غیر ازالک، ولی هرگز کلام خدا ساقط نمیشه، کلام خدا تا ابدالآباد باقیه، چون کلام خدا خود خدا هستش، خود خدا هستش. حتی مرگ و قبر قادر به از بین بردن کلام خدا نیستش. کلام خدا حق، انسان اجازه نداره که آن را به هر طریقی که میپسنده و میخواد تفسیرش بکنه و تعبیرش کنه. و خداوند در عهد عتیق بارها راجع به موضوع صحبت میکنه و در کتاب مکاشفه ما میخوانیم که یوحنا مینویسد در آخر کتاب خودش که اگر همزه و نقطه‌ای در این کلام اضافه بشه، کم بشه، تمام بلای کتاب مقدس بر سر اون افراد میادش. چقدر عالیه که ما متواضع بشیم در برابر کلام خدا، چقدر عالیه که در حضور خدا شیطنت نکنیم، بلکه با فروتنی کلام رو برای خود رو بپذیره. من بارها در تعالیم هم گفتم، شاید شما شنیدید در جای دیگه، که زندگی ما در مورد ما نیستش، حتی زندگی روحانی ما، بلکه همه چیز در مورد خدا و خداوند ما عیسی مسیح است، چرا که کلام میگه همه چیز به وسیله او و برای او خلق شده. در نهایت او شایسته است که نامش برافراشته بشه، او افزوده بشه. یحیی اینو میگه، او باید افزوده بشه، او نباید کم بشه، او باید جلال بیابه. در خدماتمون، در زندگی خودمون سعی بر این باشیم که او را برافرازیم، نه برای که خودمان را برافرازیم، او را جلال بدهیم. آمین آمین آمین. این افراد، بله گفتم، خداوند خودش از کلامش محافظت میکنه و کرده، این کارو کرده. این افراد به کلام خدا ایمان نداشتن و قصد سنگسار عیسی مسیح داشتن، میخواستن که او را از سر راه خودشون، ترجیحی که به عقلشون میرسید، چون نمیخواستن فروتن بشن. کلام خدا میگه که اگه کلام او را میشنوی، دل خودتو سخت نکن، امروز روز نجاته، امروز فروتن بشو. ولی اونا چاره ای غیر از تلاش برای که عیسی را از بین ببرن نداشتن. مذهبیون با نفوذ، کسانی که فقط امور روحانی رو در دسترس نداشتن، بلکه امور سیاسی و اجتماعی رو در دسترس خودشون داشتن، میخوان از این طریق به ضد مسیح پاشن،
بدونی که بدونن به ضد خود خدا پا شدن، متوجه نشدن. مسیح بارها به اونا گفت، گفت شما خودتون وارد ملکوت نمیشید، نمیذارید دیگران وارد ملکوت بشن، شما توبه نمیکنید، نمیذارید مردم توبه کنن. مسیح با اونها صحبت کرد، گفت شما روباهان هستید، شما شیاط هستید. و بعدم میبینیم چیزا در کلام خدا، کسی کمی صادق باشه نمیتونه کارهایی که عیسی کرده منکر بشه و یا اینکه او را با وجود معجزات بی‌نظیرش خدا نخوانه. شما دوست هموطن من که هنوز مسیح ما نیاوردید، اگر دیگه امروز طوری شده که مردم از طریق تلویزیون ها و ماهواره ها و شبکات اجتماعی راجع به مسیح میشنون و میبینن، کلام خدا را به دسترسشون رسیده به صورت PDF، به صورت مختلف صوتی، و ما داریم در سازمان خدماتی خودمون افتخار داریم که این گونه عمل بکنه، به دسترسشون رسیده. اگر صادق باشید نمیتونید بگید عیسی فقط پیغمبره. تشویق میکنم انجیل رو بخونید، تشویق میکنم انجیل یوحنا رو بخونید، از خدا بپرسید خداوند حقیقت رو به من نشون بده و اجازه بده که خداوندی عیسی بر شما مکشوف بشه. عیسی بیماران آنها رو شفا داده بود، دیو زدگان رو آزاد کرده بود، از اسارت و قدرت شیطان رهانیده بودش، فقیران رو خوراک داده بود، آنها را در همه جا و زمان بدون انتظار مالی و پاداشی با نهایت صبر تعلیم داده بود. او رابی بودش، ربای بودش، او تعلیم میداد کلام خدا رو. بارها میخونیم که مردم میگویند ما چنین تعلیمی تا حالا نشدیم، حتی تعلیم عیسی برتر از تعالیم در واقع فریسیان و کاتبان هستش. تعالیم او امروز هم در قرن 21 عمل میکنه، زندگی ها را دگرگون میکنه. پس کارهای عیسی دلیلی بودن که در واقع در خدا در عیسی بود و عیسی در خدا بودش. در انجیل یوحنا میخوانیم، میگوید در باب 17، پدر من در تو هم تو در من هستی، اعلام میکنه این را. پس حضور فعال خدا و مداوم خدا در عیسی بود. به عبارتی عیسی که در جسم ما در اناجیل میبینیم همه خدای مجسم شده است که حالا داره در میان مردم در کوچه بازارهای اورشلیم، بیت لحم، ناصره و شهرهای مختلفی که در کلام خدا میبینیم قدم میزنه و اعمال ابلیس رو باطل میکنه، چنان که اشعیا وعده داده بود، چنان که خودش گفت من اومدم همه رو باطل بکنم. پس بدون قدرت خدا چنین اعمالی هرگز امکان پذیر نبود. و باشه که امروز در کلیساهای ما، در خدمات ما، در زندگیهای ما حضور خدا اینگونه دیده بشه. ما خیلی چیزا میتونیم در کلیسا داشته باشیم و خیلی کلیسا هستن، خیلی کار اجتماعی میکنن، ولی بزرگترین و مهمترین چیزی که اهمیت داره برای مأموریت در واقع بزرگی که خداوند به کلیسا داده، همانا با حضور خدا میسر هستش. چنانکه در اعمال میخوانیم که حضور خدا در کلیسای فقیر، اگه اسمشو بذاریم، که مثل امروز امکاناتو نداشتن، نه دوربین، نه میکروفون، نه چیز دیگه، این گونه در کلیساش بود، با شاگردان بود. اونا هر جا میرفتن حضور خدا باهاشون بودش. اونا از استاد خودش یاد گرفته بودن، اونها تسلیم آنچه که استادشون گفته بود شده بودن. و در آیات میبینیم که این گونه کلیسا رو خداوند تایید میکنه و دعا کنیم که خداوند این گونه در کلیساهای ما امروزه عمل بکنه، چه بین ایرانی ها و چه غیر ایرانی ها. به هر طریق اونها نتونستن بر عیسی دست بیانزن، چرا که وقت موعود خدا برای کفاره شدن مسیح بر روی صلیب هنوز نرسیده بودش. در انجیل میخونیم که وقتی زمانش میشه، مسیح میگه که دنبال کی میگردید؟ من اینجا هستم. خودش به عبارتی سینه سپر میکنه و بدون هیچ واهمه او آمده بود که برای ما بمیره. او از مردن خوشحال نبود، مرگ چیز خوبی نیستش، ولی مأموریت شخصیت دوم تأسیس مقدس این بود که بیاد مثل ما بشه و به جای ما و برای ما مصلوب بشه و در نهایت زنده بشه از مردگان. پس در نهایت این مشاجره، اگه اسمشو بذاریم، یا محاوره و گفتمانی که بین عیسی و مذهبیون در میگیره، تا اینجا سکوت میکنه. نویسنده میگه ناگهان عیسی از دست ایشان به در شد. چقدر عالیه نه؟ این کلام منو تشویق میکنه تا مادامی که خدا با من کار داره،
ما کار داره، هیچ چیزی نمیتونه به ضد ما باشه. اگر خدا با ماست، کیست به ضد ما؟ اگر خدا با ماست، هیچ قدرتی، نه مرگ، نه حیات، نه بیماری، نه هیچ شکنجه. پولس رسول در رومیان باب 7 میگه آیه آخر، هیچ چیز نمیتونه ما را از محبت مسیح جدا بسازه. و امروز ما میبینیم که در قرن 21 چگونه در کشورهای مختلف ضد مسیح ها، نه فقط در کشور اسلامی، در جاهای مختلف در همه آمریکا عمل میکنن، ولی مسیح از کلیسای خودش محافظت میکنه. خداوند از شما محافظت میکنه. از هیچی نترسید. شاید جفا بیاد، شاید حملات شریر باشه، ولی او با شما است، او با منه، او هرگز ما را ترک نمیکنه. پس عیسی مسیح اینجا به صراحت میگه که او با خدا برابر هستش. او به صراحت میگه که اعمال او نشان دهنده اینه که او خود خداست. امروز همین خدا را وارد زندگیمون بکنیم در هر حوزه زندگیمون و از او بخوایم که در زندگی ما دخالت کنه و در نهایت نام او جلوه پیدا بکنه. او را به دیگران معرفی کنیم، او را به دیگران بگیم، نه به عنوان پیغمبر، بلکه به عنوان خداوند و نجات دهنده. خداوند کلامش برکت بده تا فرصت بعد که خدمتتون میرسم، حضور خدا با شما باشه. خدا نگهدار.